به نام خالق هستی. قدرت ذهن ناخودآگاه شما، فصل 5. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از شما دوستان عزیزم به خاطر تماشای ویدیوهای قبلی و گذاشتن نظرات ارزشمندتان تشکر می کنم و امیدوارم از طریق این کانال سهم کوچکی در اصلاح سبک زندگی شما عزیزان ایفا کرده باشم. لطفاً ما رو حمایت و به دوستان خود معرفی کنید. قطعاً همه افراد نگران بهبود شرایط بدنی و امور انسانی هستند. چه چیزی است که بهبود می‌یابد؟ این قدرت شفابخشی کجاست؟ اینها سوالاتی است که همه می‌پرسند. پاسخ این است که این قدرت شفابخشی در ذهن ناخودآگاه هر فرد وجود دارد و تغییر نگرش ذهنی شخص بیمار این قدرت شفا را آزاد می‌کند. هیچ یک از پزشکان، روانشناسان، روانپزشکان یا پزشکان علوم ذهنی یا دینی هرگز بیمار را شفا ندادند. یک جمله قدیمی وجود دارد که میگوید دکتر زخم را میپوشاند اما خدا آن را التیام میبخشد. روانشناس یا روانپزشک اقدام به از بین بردن بلوک‌های ذهنی در بیمار میکند تا بتواند اصل بهبودی آزاد شود و بیمار را به سلامتی بازگرداند. به همین ترتیب جراح بلوک فیزیکی را برطرف می کند تا جریان‌های درمانی بتوانند به طور طبیعی کار کنند. هیچ پزشک، جراح یا پزشک علوم ذهنی ادعا نمی کند که وی بیمار را شفا داد. یک قدرت شفابخش با بسیاری از نام‌ها از جمله طبیعت، زندگی، خدا، هوش خلاق و نیروی ناخودآگاه خوانده می شود. همانطور که قبلا گفته شد، روش‌های مختلفی برای از بین بردن بلوک‌های ذهنی، عاطفی و جسمی استفاده می شود که مانع جریان زندگی شفابخش که به همه ما جان می بخشد، اصل شفابخشی که در ذهن ناخودآگاه شما قرار دارد، اگر به درستی توسط شما یا شخص دیگری هدایت شود می تواند و اراده خواهد کرد که ذهن و بدن شما را از تمام بیماری ها بهبود بخشد. این اصل بهبودی در تمام افراد بدون در نظر گرفتن عقیده، رنگ و نژاد عملی است. برای استفاده و مشارکت در این روند درمانی لازم نیست که به برخی از کلیساهای خاص تعلق داشته باشید. ذهن ناخودآگاه شما سوختگی یا بریدگی دست شما را التیام می بخشد، حتی اگر خود را ملحد یا انوکسته معرفی کنید. روش رواندرمانی مدرن مبتنی بر این حقیقت است که هوش و قدرت بی‌نهایت ذهن ناخودآگاه شما مطابق با ایمان شما پاسخ می‌دهد. پزشک یا وزیر علوم ذهنی دستورالعمل کتاب مقدس را دنبال می‌کند، یعنی او وارد خلوتگاه خود می‌شود و در را می‌بندد. این بدان معناست که ذهن خود را آرام نگه می‌دارد، آرام می شود، اجازه می دهد تا برود و به حضور شفابخش بی نهایت در درون خود فکر کند. او در ذهن خود را به روی همه عوامل حواس پرتی بیرونی و همچنین ظاهری می بندد و سپس بی سر و صدا و آگاهانه درخواست یا خواسته خود را به ذهن ناخودآگاه خود تحویل می دهد. در می‌یابد که هوش ذهن او متناسب با نیازهای خاص او به او پاسخ می‌دهد. جالبترین چیز برای دانستن این است پایان مورد نظر را تصور کنید و واقعیت آن را احساس کنید. سپس اصل زندگی بی‌نهایت به انتخاب آگاهانه شما و درخواست آگاهانه شما پاسخ خواهد داد. این معنای اعتقادی است که دریافت کرده اید و دریافت خواهید کرد.
این همان کاری است که دانشمند مدرن روان هنگام تمرین دعا درمانی انجام می‌دهد. یک روند بهبودی. فقط یک اصل درمانی جهانی وجود دارد که از طریق همه چیز، گربه، سگ، درخت، چمن، باد، زمین عمل می کند، زیرا همه چیز زنده است. این اصل زندگی از طریق پادشاهی حیوانات، گیاهان و مواد معدنی به عنوان غریزه و قانون رشد عمل می کند. انسان به صورت خودآگاه از این اصل زندگی آگاه است و می تواند آگاهانه آن را هدایت کند تا از راه‌های بیشماری خودش را خوشنود کند. رویکردها، تکنیک‌ها و روش‌های مختلفی در استفاده از قدرت جهانی وجود دارد، اما فقط یک روند بهبودی وجود دارد که آن ایمان است، زیرا طبق ایمان شما انجام شده است. قانون اعتقاد. همه ادیان جهان اشکال اعتقادی را نشان می‌دهند و این بارها از بسیاری جهات تعبیر می‌شود. قانون زندگی اعتقاد است. درباره خود، زندگی و جهان هستی چه اعتقادی دارید؟ همانطور که باور می‌کنید برای شما انجام می‌شود. اعتقاد یک فرد در ذهن شماست که باعث می شود قدرت ذهن ناخودآگاه شما مطابق با عادتهای تفکر شما در تمام مراحل زندگی توزیع شود. شما باید بدانید که کتاب مقدس در مورد اعتقاد شما به برخی تشریفات، مراسم، شیوه، مؤسسه، شخص یا فرمول صحبت نمی کند. این کتاب در مورد خود اعتقاد صحبت می کند. باور ذهنی شما صرفاً فکر ذهنی شماست. اگر نمی توانید ایمان بیاورید، همه چیز را برای کسی که ایمان دارد ممکن است. احمقانه است که به چیزی که به شما آسیب یا ضرر برساند اعتقاد داشته باشید. به یاد داشته باشید چیزی که به شما آسیب یا ضرر برساند چیزی نیست که به آن اعتقاد داشته باشید، بلکه اعتقاد یا اندیشه در ذهن شماست که نتیجه را ایجاد می کند. تمام تجربیات، تمام اعمال و تمام وقایع و شرایط زندگی شما فقط بازتاب و واکنش به فکر خود شما هستند. دعا درمانی عملکرد ترکیبی ذهن آگاه و ناخودآگاه است که از نظر علمی هدایت می شود. دعا درمانی عملکرد همزمان، هماهنگ و هوشمندانه سطح آگاهانه و ناخودآگاه ذهن است که به طور خاص برای یک هدف مشخص هدایت می شود. در دعای علمی یا دعا درمانی باید بدانید که چه می کنید، چرا این کار را می کنید. شما به قانون بهبودی اعتماد دارید. دعا درمانی گاهی تحت عنوان درمان ذهنی شناخته می شود و اصطلاح دیگر دعای علمی است. در دعا درمانی شما آگاهانه ایده، تصویر ذهنی یا برنامه خاصی را انتخاب می کنید که می خواهید تجربه کنید. شما ظرفیت خود را در انتقال این ایده یا تصویر ذهنی به ذهن ناخودآگاه خود با احساس واقعیت وضعیت فرض شده درک می کنید. همانطور که در نگرش ذهنی خود وفادار می مانید، دعای شما مستجاب می شود. دعا درمانی یک عمل ذهنی مشخص برای یک هدف خاص مشخص است. بگذارید تصور کنیم که شما تصمیم گرفته اید با دعا درمانی مشکل خاصی را برطرف کنید. شما آگاه هستید که مشکل یا بیماری شما هرچه که باشد باید ناشی از افکار منفی باشد که بر اثر ترس ایجاد شده و در ذهن ناخودآگاه شما جای گرفته است و اگر موفق شوید ذهن خود را از این افکار پاک کنید به یک بهبودی دست پیدا خواهید کرد.
بنابراین شما به قدرت شفابخشی در ذهن ناخودآگاه خود روی می آورید و قدرت و هوش بی حد و حصر و ظرفیت آن را در بهبود همه شرایط به خود یادآوری می کنید. وقتی روی این حقایق می ایستید، ترس شما برطرف می شود و یادآوری این حقایق نیز باورهای غلط را اصلاح می کند. شما برای شفابخشی که می دانید فرا می رسد سپاس می گویید و سپس ذهن خود را از سختی دور می کنید تا اینکه پس از یک باز زمانی احساس راهنمایی کنید تا دوباره دعا بخوانید. در حالی که مشغول دعا هستید، کاملا از دادن هر گونه قدرت به شرایط منفی یا اعتراف یک ثانیه‌ای در مورد اینکه بهبودی حاصل نخواهد شد امتناع کنید. این نگرش ذهنی موجب ایجاد اتحاد هماهنگ ذهن آگاه و ناخودآگاه می شود که قدرت شفابخشی را آزاد می کند. شفابخشی ایمان معنی آن چیست و ایمان کور چگونه کار می کند؟ آنچه در بین مردم از آن به عنوان شفابخشی ایمان یاد می شود، ایمان ذکر شده در کتاب مقدس نیست که به معنای دانش تعامل ذهن آگاه و ناخودآگاه است. شفابخش ایمانی است که بدون هیچ درک علمی واقعی از قدرت‌ها و نیروهای درگیر شفا می‌دهد. او ممکن است ادعا کند که استعداد ویژه‌ای در بهبودی دارد و اعتقاد کورکورانه فرد بیمار به او یا قدرت او ممکن است نتیجه دهد. پزشکی در آفریقای جنوبی و سایر مناطق جهان ممکن است با جادو بهبود یابد، یا ممکن است شخصی با لمس استخوان‌های به اصطلاح مقدسین یا هر چیز دیگری که باعث می شود بیماران صادقانه به روش یا روند اعتقاد داشته باشند بهبود یابد. هر روشی که باعث شود شما از ترس و نگرانی به سمت ایمان و امید بروید بهبود می یابد. افراد زیادی وجود دارند که هر یک ادعا می کنند چون نظریه شخصی وی نتیجه می دهد. بنابراین نظریه صحیحی است. این همانطور که قبلا در این فصل توضیح داده شد نمی تواند درست باشد. برای نشان دادن چگونگی عملکرد ایمان کور، بحث ما را در مورد پزشک سوئیسی فرانس آنتون به یاد بیاورید. در سال 1776 هنگامی که بدنهای بیمار را با آهنربای مصنوعی نوازش می کرد، ادعای بسیاری از معالجه ها را کرد. بعداً او آهنربا را دور انداخت و تئوری مغناطیس حیوانات را تکامل بخشید. این امر او را مانند مایعی می‌داند که کائنات را فرا گرفته است، اما در ارگانیسم انسان بیشترین فعالیت را دارد. او ادعا کرد که این مایع مغناطیسی که از طرف وی به بیمارانش منتقل می شود آنها را بهبود می بخشند. مردم به سوی وی می آمدند و بسیاری از معالجات شگفت انگیز انجام شد. مسمر به پاریس نقل مکان کرد و در آنجا دولت کمیسیونی متشکل از پزشکان و اعضای آکادمی علوم را که بنجامین فرانکلین عضو آن بود منصوب کرد تا اقدامات درمانی وی را بررسی کند. این گزارش واقعیت‌های اصلی ادعا شده توسط مسمر را پذیرفت، اما معتقد بود که هیچ مدرکی برای اثبات درستی نظریه مایع مغناطیسی وی وجود ندارد و میگوید این اثرات ناشی از تخیل بیماران است. بلافاصله پس از این مسمر تبعید شد و در سال 1815 درگذشت. اندکی بعد دکتر برید از منچستر متعهد شد نشان دهد که مایع مغناطیسی هیچ ارتباطی با تولید التیامات دکتر مسمر ندارد. دکتر برید کشف کرد که میتوان با تلقین بیماران را به خواب هیپنوتیزم ببرد و در طی آن میتوان بسیاری از پدیده های شناخته شده ای را که مسمر به مغناطیسی نسبت داده است تولید کرد.
به راحتی می‌بینید که همه این درمان‌ها بدون شک توسط تخیل فعال بیماران همراه با یک تلقین قدرتمند سلامت به ذهن ناخودآگاه آنها ایجاد شده است. همه اینها را می‌توان ایمان کور دانست، زیرا در آن روزها هیچ درکی از چگونگی درمان وجود نداشت. ایمان ذهنی و معنای آن چیست؟ شما گزاره ای را به یاد خواهید آورد که نیازی به تکرار طولانی ندارد. اینکه ذهنی یا ناخودآگاه یک فرد همانطور که با تلقین‌های دیگری قابل کنترل است، قادر به کنترل ذهن آگاهانه یا عینی خود است. از این رو به نظر می رسد که هر آنچه باور عینی شما باشد، اگر تصور کنید که به طور فعال یا منفعلانه ایمان دارید، ذهن ناخودآگاه شما با تلقین کنترل می شود و خواسته شما برآورده می شود. ایمان مورد نیاز در معالجه های ذهنی یک ایمان کاملا ذهنی است و با توقف مخالفت فعال از جانب ذهنی عینی یا آگاه این ایمان حاصل می شود. مطمئناً در بهبود بدن ایمان برای هر دو ذهن آگاه و ناخودآگاه تأمین می شود. با این وجود همیشه ضروری نیست که با آرامش بخشیدن به ذهن و بدن به حالت انفعال و پذیرایی درآیید و به حالت خواب‌آلودگی برسید. در این حالت خواب‌آلودگی انفعال شما پذیرای تأثیر ذهنی می شود. اخیراً مردی از من پرسید چگونه از طریق کشیش بهبود یافتم. من حرفهای او را وقتی به من گفت چیزی به نام بیماری و این مشکل وجود ندارد باور نکردم. این مرد ابتدا فکر کرد که به هوش او توهین می شود و به چنین پوچ محسوسی اعتراض کرد. توضیح آن ساده است. او با کلمات آرام بخش ساکت شد و به او گفت که در یک وضعیت کاملا منفعل قرار گیرد، چیزی نگوید و فعلا به هیچ چیز فکر نکند. کشیش او نیز منفعل شد و ساکت، آرام و مداوم برای حدود نیم ساعت تأیید کرد که این مرد از سلامتی، آرامش، هماهنگی و تمامیت کاملی برخوردار است. او احساس آرامش فوق‌العاده‌ای کرد و دوباره به سلامتی بازگشت. به راحتی میتوان دریافت که ایمان ذهنی وی با انفعال تحت معالجه آشکار شده است و پیشنهادات سلامتی کامل توسط کشیش به ذهن ناخودآگاه وی منتقل شده است. دو ذهن ذهنی پس از آن با هم رابطه داشتند. کشیش با خود تلقینی متضاد بیمار که ناشی از تردید عینی در مورد قدرت شفابخشی یا درستی نظریه بود ناتوان نبود. در این حالت خواب‌آلود و کسلی مقاومت ذهن آگاهانه به حداقل میرسد و نتایجی را به همراه خواهد داشت. ذهن ناخودآگاه بیمار که لزوماً با چنین پیشنهادی کنترل می شود، عملکردهای خود را مطابق با آن اعمال می کند و بهبودی به همراه خواهد داشت. معنی درمان غیابی: فرض کنید فهمیدید مادرتان در شهر نیویورک بیمار است و شما در لس آنجلس زندگی می کردید. مادر شما از نظر جسمی در جایی که هستید حضور نخواهد داشت، اما می توانید برای او دعا کنید. این مسئولیتی است که در آنجا دارید. قانون خلاق ذهن یا همان ذهن ناخودآگاه به شما خدمت می کند و کار را انجام می دهد. پاسخ آن به شما به صورت خودکار است. درمان شما به منظور ایجاد تحقق درونی سلامت و هماهنگی در ذهنیت شماست. این تحقق درونی از طریق ذهن ناخودآگاه عمل می کند. از طریق ذهن ناخودآگاه مادر شما همانطور که وجود دارد فقط یک ذهن خلاق وجود دارد. افکار شما در مورد سلامتی، نشاط و کمال از طریق یک ذهن درونی عمومی عمل می کند و قانونی را در جهت ذهنی زندگی تنظیم می کند که از طریق بدن او به عنوان یک شفابخش ظاهر می شود.
در اصل ذهن هیچ زمان و مکانی وجود ندارد. همان ذهنیتی است که مادر شما فارغ از اینکه در کجا باشد عمل می کند. در حقیقت هیچ درمان غیابی وجود ندارد، بلکه درمان فعلی ذهن عمومی در همه جا حضور دارد. شما سعی در ارسال افکار و یا نگه داشتن یک فکر ندارید. درمان شما یک حرکت فکری آگاهانه است و با آگاهی از ویژگی‌های سلامتی، رفاه و آرامش، این خصوصیات در تجربه مادر احیا می‌شوند و نتایج آن را به همراه خواهد داشت. موارد زیر مثالی کامل از مواردی است که درمان غیابی نامیده می شود. اخیراً شنونده برنامه رادیویی ما در لس آنجلس برای مادرش در نیویورک که دچار ترومبوز عروق کورونر بود به شرح زیر دعا کرد. حضور شفابخش، درست همان جایی که مادرم است. وضعیت جسمی او مانند سایه‌های روی صفحه فقط بازتاب زندگی فکری او نیست. من می‌دانم که برای تغییر تصاویر روی صفحه باید حلقه فرافکنی را تغییر دهم. ذهن من حلقه فرافکنی است و اکنون در ذهن خودم تصویر یک پارچگی هماهنگی و کاملی را برای سلامتی مادرم ارائه می دهم. حضور بی حد و حصر درمانی که بدن مادر و تمام اعضای بدن او را ایجاد کرده است اکنون هر اتم از وجود او را اشباع می کند و رودخانه از صلح در هر سلول از بدن او جریان دارد. پزشکان به طور الهی راهنمایی و هدایت می شوند و هر کسی که مادر من را لمس کند راهنمایی می شود که یک کار درست را انجام دهد. من می‌دانم که این بیماری واقعیت نهایی ندارد. اگر چنین بود هیچ کس نمی‌توانست شفا یابد. اکنون خودم را با اصل نامحدود عشق و زندگی همسو می‌کنم و می‌دانم و تصمیم می‌گیرم که هماهنگی، سلامتی و صلح در بدن مادرم بیان می‌شود. او روزانه چندین بار به روش فوق دعا می‌خواند و مادرش پس از چند روز بهبودی چشمگیری یافت و متخصص وی را متحیر کرد. او در مورد ایمان بزرگش به قدرت خدا تعریف کرد. نتیجه گیری در ذهن دختر حاصل شد. قانون خلاق ذهن را در جنبه ذهنی زندگی به حرکت درآورد که خود را از طریق بدن مادرش به عنوان سلامتی و هماهنگی کامل نشان داد. آنچه دختر در مورد مادرش احساس واقعی داشت به طور همزمان در تجربه مادرش زنده شد. رهاسازی عملکرد جنبشی ذهن ناخودآگاه. یکی از دوستان روانشناس من به من گفت که یکی از ریه‌های وی آلوده شده است. اشعه ایکس و تحلیل آن وجود سل را نشان داد. شب قبل از خواب او بی صدا تایید می کرد. اکنون هر سلول، عصب، بافت و عضله ریه‌های من سالم، خالص و کامل شده است. تمام بدن من به سلامت و هماهنگی باز می‌گردد. اینها سخنان دقیق او نیستند، اما نمایانگر اصل آنچه او تایید کرده است هستند. حدود 1 ماه دیگر یک درمان کامل انجام شد. اشعه ایکس بعدی بهبودی کاملی را نشان داد. من می‌خواستم روش او را بدانم، بنابراین از او پرسیدم که چرا کلمات را قبل از خواب تکرار می‌کند. در اینجا پاسخ او آمده است. عملکرد جنبشی ذهن ناخودآگاه در کل مدت خواب شما ادامه دارد. از این رو به ذهن ناخودآگاه چیز خوبی بدهید تا در طول خواب
شما ادامه یابد. این یک پاسخ بسیار عاقلانه بود. او در تفکر هماهنگی و سلامتی کامل هرگز نام مشکل خود را ذکر نکرد. من اکیداً پیشنهاد می کنم که دیگر در مورد بیماری های خود صحبت نکنید و یا برای آنها یک اسم نگذارید. تنها شیره‌ای که از آن زندگی را کشند توجه و ترس شما از آنهاست. مانند روانشناس فوق‌الذکر جراح روانی شوید. سپس مشکلات شما مانند شاخه های مرده از درخت هرس می شود. اگر دائما دردها و علائم خود را به زبان می آورید، از حرکت جنبشی جلوگیری می کنید. این به معنای آزاد شدن قدرت و انرژی شفابخش ذهن ناخودآگاه شماست. به علاوه طبق قانون ذهن خود این تصورات شکل می گیرند. همان چیزی که من از آن بسیار ترسیدم. ذهن خود را با حقایق بزرگ زندگی پر کنید و در پرتو عشق پیش بروید. خلاصه کمک‌های شما برای سلامتی: 1. دریابید که چه چیزی شما را شفا می‌دهد. دریابید که دستورالعمل‌های صحیح به ذهن ناخودآگاه شما، ذهن و بدن شما را التیام می‌بخشد. 2. برنامه مشخصی برای تحویل درخواست‌ها یا خواسته‌های خود به ذهن ناخودآگاه خود تدوین کنید. 3. پایان مورد نظر را تصور کنید و واقعیت آن را احساس کنید، آن را دنبال کنید و نتایج قطعی خواهید گرفت. 4. تصمیم بگیرید که اعتقاد چیست. بدانید که باور یک فکر در ذهن شماست و آنچه به آن فکر می کنید ایجاد می کنید. 5. احمقانه است که به بیماری و چیزی برای صدمه زدن یا آسیب رساندن به خود ایمان بیاورید. به سلامتی کامل، سعادت، آرامش، ثروت و هدایت الهی ایمان داشته باشید. 6. افکار بزرگ و نجیب که به طور معمول به آنها فکر می کنید به کارهای بزرگی تبدیل می شوند. 7. قدرت دعا درمانی را در زندگی خود اعمال کنید. یک طرح، ایده یا تصویر ذهنی خاص انتخاب کنید. از نظر ذهنی و عاطفی با آن ایده متحد شوید و همچنان که به نگرش ذهنی خود وفادار میمانید، دعای شما مستجاب می شود. 8. همیشه به یاد داشته باشید اگر واقعا قدرت شفا را می خواهید می توانید آن را از طریق ایمان به دست آورید. این بدان معنی است که شما از عملکرد ذهن آگاه و ناخودآگاه خود آگاهی دارید. ایمان همراه با درک است. 9. ایمان کور به این معنی است که ممکن است فرد بدون هیچ گونه درک علمی از قدرت و نیروها نتیجه بهبودی را به دست آورد. 10. یاد بگیرید که برای عزیزانتان که ممکن است بیمار باشند دعا کنید. ذهن خود را آرام کنید و افکار شما در مورد سلامتی، نشاط و کمال که از طریق یک ذهن درونی عمومی کار می کند در ذهن عزیز شما احساس و احیا می شود. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.